बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ी बुयूतिन अज़िनल्लाहु अन तुरफ़अ व युज़करा फ़ीहा इस्मुहु युसब्बिहु लहु फ़ीहा बिलग़ुदुव्वि वल आसाल। रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाहि व इक़ामिस्सलाति व ईताइज़्ज़काह यख़ाफ़ून यौमन ततक़ल्लबु फ़ीहिल क़ुलूबु वल अब्सार। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। दिरूद बरतान गुफ्तिम के मुनासबत ई रुकू खूब हमराए माक़बल इन हमी मसला बुद के दर रुकूई माक़बल अल्लाह परवरदिगार अहकाम जुज़िया अमलिया रा ज़िक्र कर। दर ई रुकू रब कायनात बयानी इरमे कुनत के दायरे अक़ीदा और दायरे ईमान की अस कबील इलाहियात अस ताकि अक़ीदा इस्लाह न बाशद नोताऊ वक्ता अमाल कर आमद नीस और खुलासा तमसील नूर बुद बावसाफ़ कामिलीन दरी आया तम चुन के अज़ामिर रुकू जुज़ास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में फरमाया फ़ी बुयूतिन दरखानहाई की अज़िनल्लाहु इजाज़त करदास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अन तुरफ़अ कि बुलंद करदा शवत व युज़करा और ज़िक्र करदा शवत फ़ीहा दर हमिन बुयूत इस्मुहु इस्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त युसब्बिहु और तस्बीह गो तशवत लहू अज़बराय अल्लाह फ़ीहा दर हमिन बुयूत बिलग़ुदुव्वि वल आसाल दर सबा और दर बेगा सुबह शाम। इदरत इनकार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म मसाजिद रा बराए उम्मती मुस्लिमा करदास ताकि दर ओ नमाज भी खाना दर ओ ज़िक्र करदा शवात दर उनजा इबादत तिलावत करदा शवात। अगर कसी नबूद बआवाज़ बुलंद व अगर कसी बूद बआवाज़ आहिस्ता व अगर मुराद अजी नमाज गिरफ्ता शवात नोबाज दर उ नमाज़ाई की क़िराअत बिल जहरस दर मस्जिदा मिसल शाम शुद खुफ्तान शुद नमाज सुबह शुद नमाज रा बिल जहर बुखानत आओ पेशन शुद आसर शुद दर इंजाबाज नमाज रा खुफिया बुखानत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दो नमाज रा ज़िक्र कर बिलग़ुदुव्वि वल आसाल ज़ीरान की इद्दू नमाज के मुराद अजी नमाज सुबह और नमाज शामस या नमाज खुफ्तानस चूँकि इन नमाजा बरबालाए मर्दों में बेबाक इंतहाई सख्त तमाम में शवत लिहाजा ज़िक्र ई दो नमाज कर दर सबा मर्दों में बेबाक नमाज सुबह अक्सर न में खाना या क़ज़ा में कुना या बेजमात में खाना वजह शीस कि कुल शब फिल्म गिरफ्तारस खुसन दर ई ज़माना पेश हर कस अमिक तिलफुनाए कलानस किस्म किस्म अक्सार में बिना
قسم قسم ڈرامہ ها را میبیند، قسم قسم گپا را میبیند، تا 1 بجه تا 2 بجه میشنه، هیچ خوابش هم نمیه که شیطانی کار است نه. نو بعض وقتی که خواب میکنه نماز سرش قضا میشود، نماز صبح. نو باید تنبیه داد که این نماز انتهایی اهمیت داره، ایرا انسان با جماعت در وقت خود بخواند. او اثر شام، نماز شام که خوان بنان خوردن مبتلا میشه. بعد از نان خوردن با مختلف مجالس، از اینجا اندیوال آماده، از اونجا اندیوال آماده، میهمان آماده است. نو نیم خبر در اینجا خوان مردم قسم قسم بازی ها میکنه، کتاب بازی میکنه و دیگه در وقتا خوی تو بود. آلی خو بازم مثل خواب باره وقتی نان خورد این هر کس نمی تو تلفن خدا پیش روی خود میگیره. در اتاق اگر 10 نفرم باشه انسان کی بیرون دروازه انتظار میکشه، صدا نمیاد. صدا انسان خیال میکنه که در همینجا یک کس موجود نیست. یک بدبختی دیگر است که با واسطه تلفن آمده است. مسئله شرعی است. اگر که این مسائل کو پیش مردم بسیار نادر معلوم می شود، خرید و فروخت وہ آلاتی که وہ سبب از برای بدبختی انسان قرار می گیره، مثل تلویزیون، ایرا فقها خرید و فروشش ناجائز قرار داده است. خداوند دیگه هم این مسئله را ما برتان ذکر کردیم. یکی رادو فروشی است. رادو نیست، رادو خرد کلام. فقهای را تحقیق و تحلیل کرده، هر آن آله‌ای که سبب ابلاغ است، اطلاع است، خرید و فروش او جائز است. ساز رادیو بخاطر اطلاع ایجاد شده است که از حوال دنیا مردم با خبر قرار بگیره، لہذا رادیو استعمال کردن جائز است. و بعد سر فقهای اعتراض میشه که در او خوام غزل می آیا، ساز و سرود می آیا، او در تلویزیون هم ای می آید. او چرا جائز شد، ای چرا ناجائز شد؟ نو فقها نوشته است که اصلا ایجاد رادیو، اصل ایجادش که شده است بخاطر اطلاع است که از احوال دنیا مسلمانان و مردم با خبر شود. ای که از او مردم ساز و سرود میشنوه، غزل میشنوه، ای بدبختی خود همین انسان است. لہذا اگر کسی دکانداری میکند، دکانداری رادو میکنه، رادو اینا را میفروشه و میخره و نو ای بالکل جایز است. باقی آمدیم تلویزیون. ایجاد تلویزیون بخاری خاطر اطلاع نیست، او ایجادش بخاطر بدبختی و گمراه کردن انسان هاست. آلی ببین، باوجودی که بعض مسلمانان از او صحیح استفاده میکنن، در او قرآن میشنوه، فرض کنیم همین خاص خبره میشنوه و بعد زنگل میکنه، باوجودی که یک فرد همین کار میکنه خوب است، لیکن چون ایجاد تلویزیون بخاطر اطلاع نیست، بخاطر فساد است، لہذا فقها نوشته است که در دکان اگر کسی دکانداری تلویزیون و امید چی بلاست، این تو چیزار ما خونمش نمیکنم، نور سیدی هست و فلان است و بسبتان است، یہ حرام است. لیکن مسلمانان تا یہ گرفتار است. در مسلمانان خامخایی نادر معلوم میشه که این ملا چی میگه. ایره خب ما والا گفته باشیم صاحب، ایره علماء فقها فتاواها نوشته کرده است. همچنان اینمی چی نیست، اینمی عداس لاسو والا. خدا معاف کنه کلی ما و شما داریم. این تو نیست که ما بگم که ما خو نداریم.
خو پیش ما هم است. فکرتان است ایجادی بخاطر فساد مسلمانان با واسطه اینمین تلفن چقدر مشکلات در دنیا پیدا شده است. یک در کراچی یک مهاجر بود، این مهاجرای ما شما بود. این قطعی کدام دختر انگریزی دامی برای انگریزا یا روسیه چی بوده، لندنی بوده یا استرالیایی بوده، اینمی تو یک دختر بوده. این درمی او انگریزی را یاد داشتنی. آخر او دختر برش گفت تو کجا هستی؟ بازو برش گفت که ما خود در کراچی هستیم. نو این تو شده که امی زن از همینجا و پشت امی بچه آمد در کراچی. این بچه از کندوز است. این به مشاهده خودی ما است. نو وقتی که اونجا آمد او بیچاره ماجر بود، او خانه‌ای که او دید و حالی که او دید و کیفیتی که دید، خود چون عشق دا احمد که دا بلال مقام تورش، عشق هم بسیار بلا چیز است. از همه او را تیر کردم. مومن جان آقا ور سر پات سوا تاز مومن جان سا امی زن چند وقت مام را اشتیر کرد، باز بسیار با تنگ آمد و جنگ آمد، باز پس رفت دیگه نفهمیدین که باز پیش آمده یا نمد. بسیار مشکلات از این چیزا پیدا میشه. لہذا خداوند ذوالجلال ما و شما را صلاحیت به تکی را غلط استعمال نکنیم او پروردگار عالم ما و شما را موفق بسازه که از این استفاده خیر بکنیم. اگر که ایجادی بخاطر اصلاح نیست بلکه ایجادی بخاطر فساد است. اللہ رب العزت میں فرماید رجال مردمی است، ہے ببین که نورا تلویزیون غافل می سازند، نه تلفنای کلان کلان. رجال مردایس لا تلهیهم غافل نمی سازد انارا تجارت ولا بیع او نه بیع عن ذکر الله، از ذکر خدا و اقام الصلاة او از قائم کردن نماز ها و ایتاء الزکات از دادن زکات ها. اینجا خو یک مشکلی دیگر است. شما یقین بکنین استادای گرامی امی تلفن نیستن. امی تلفن ها اول مرحله که ما ارادی دیدیم در امارت سابقه این چیز وجود نداشت در افغانستان، بلکه در بسیاری ممالک در پاکستان هم وجود نداشت. بعد در وقت امریکایان ما در اینجا ماندیم در همین هرات. بعد از اینکه رفتیم یک دانه اینمی چیزا پیدا شده بود. نو یک دوست بود ای تو یک خورترک تلفن با ما داد، ای تو یک چی هم داشت، انتنک هم داشت. خو ما خو عالم نمیفهمیم تلفن، عالم نمی قطعا امی لنبری خودم نمیشناسیم تالی. نو او تلفن که ما داد ما که روا کردیم یک به یک به شکل تلویزیون تصویرها آمد او خصوصا تصویرهای زن نشان داد. استادای گرامی و استاد محترم مولوی صاحبه والله العزیز برایتان به ذات خدا قسم میخوریم که امین مویهای ما نمیتونیم تو استاد شد. ما گفتیم کافر شدیم به خدا. این چی رقم به پیش روی ما چیزا آمد او را باز پس روان کردیم. لیکن هر کاری که انسان عادت شود باز عادی قرار میگیره، باز آسته رفته تصویرات پیش روی میاد هیچ باکی نمیکنی مالی. شما ببینید همچنان هر جرم که است که قطعی او جرم انسان عادی شد او را باز جرم نمیداند. اصل مشکل است که جرم ندانستی خداوند ذوالجلال گرفتش سخت میشود. اگر جرم را جرم بدانیم شاید رب ذوالجلال معافی بکنه. نو متوجه باشین که اینمی چیزا سبب
غفلت ما و شما از ذکر خدا، از اقامه صلاة، از ایتای زکا ادی نشود. در این فیسبوک ها این تو چیزای میایه که کسی اصلا زبان فارسی میگه او از خدا منکر است، خدای شما میگه چی نام داره؟ شفیعیار یک بلای خدا پیدا شده از این علی کل مردم میبینه این تو چیزا را میگه. یعنی خالصین انسان دستی قطعوم چی میشود؟ منحرف میشود، مرتد میشود. گپایی میگه که آدم ایران بمانه. نو باید اولادای خود را، جوانای خودمان از این چیز خودداری بکند. هر چیزی که میبینه خو یک چیزی را ببینه که اقلا دنیاوی فایده خود داشته باشه، اخروی اگر نداشته باشه. یخافون می ترسد اونها یوما از روزی که تتقلب فیه القلوب عدل بدل گرزی زرنا، عدل بدل گرزی زرنا والابصار او سترگی داسی داسی داسی. در سوره حج کو آمده است که چشمشینی تو رو به آسمان بالا می شود، تو می بینی. باز دیگه پایانم کردن نمیتونه. دست نیستی کوله شخصی لیجزیهم الله کی جزا بتا اونها را الله احسن ما عملو، احسن آن عملی آن جزایی کی یعملون عمل کردن اونها، یعنی در مقابل امن اعمال نیک که ذکر خداست، اقام الصلاة، ایتاء الزکاة. در مقابل اینا را جزا بتا ثواب بتا اونها را الله احسن ما عملو، احسن آن چیزی که عمل کردن اونها، و یزیدهم او زیاد کند اونها را من فضلی از مهربانی خود. گوش بگرین، تضاعف ثواب این مبنی بر اخلاص. هر چیزی که در عبادت انسان اخلاصش زیادتر باشه و نمی قدر ثوابش زیادتر می باشه. الله می فرماید والله یرزق، الله رزق می دهد من آن کسی را یشاء که اراده شود بغیر حساب، بدون حساب. داسی ثواب و داسی رزق پر کوي چې بیا حساب نسی کولای، حساب از حد می براید. والذین کفروا بالمقابل یخشان مؤمنا بود که ای چیزای بد اونها را غافل نمی ساخت، نه از ادا کردن نماز، نه از ادا کردن زکات، نه از ذکر خدا. اینا ای چیز غافل نمی شدن، اینا را غافل نمی ساخت. حکم اونا ایست که الله رب العزت رزق می تونا را چی رقم کی بخواهد. یرزق من یشاء، رزق می دهد من آن کسانی را که یشاء اراده شود بغیر حساب. والذین کفروا، ای بدل است از اونا کسایی که کفر می کند، اعمالهم کسراب، خوب اعمال اونها به منزله سراب است. سراب آفتاب برآمد این طرف است، اینجا که یک سوراخ باشه آفتاب برآید، نو یک به یک شعله آفتاب در این دیوال میزنه، در بین همی تو یک چیز میانه این تو میشه گرد خو نیست، خو یک شعله است، خو همی تو یک چیزی است همی تو میشه و در این دیوال میخوره. ذرات است، نه ذرات. اگر دست آدم پرتا خود دست هیچ چیزی نمیآید، هیچ چیز وجود نداره. این مثالش است. نو امی اعمالی که اینا در حالت کفر خوب عمل کرده است، چون که عقیده نداره، یعنی که در حاصل خلاصه میرکو ما برتان گفتیم. نو اعمال اینها کسراب است، بقیعت در زمین مستوی. قیعه زمینی که بالکل برابر باشد،
यहसबुहु ज़मआनु गुमान में कुनद ऊरा तशना माअन इदगा किस्म मायरा खुदिम बिलमुशाहदा दीदिम हमें सरा की पुख्ता दर वक्त गर्मी नीस नो इंसान की आजी तरफ मेरा या आजू तरफ मेरा बस खुशान क्या था बराबर बाशा इंसान फिक्र में कना कि दरामी तरह वो आबास वार्च की नज़दीक में शी वो अस्पेश इंसान दूर में करदा अस्पेश इंसान दरास्ते आकती चीज़ नहीं और तो हम तुष्ना बाशी नो चिकलर बाव ज़रूरत दास्ती खो लेकिन आबद इसने में आत आम चनान कुफार आमाल की में कनत बिदुन आक़िदा दायरे आक़िदा इस बिल्कुल ख़त्मास अमल न दारा ईमान न दारा नो इनाई तो फिक्र में क्यों ना कि रोज़ आखिरत की मर्दों रात जज़ा दादा में शवा सवाब दादा में शवा इना फिक्र में क्यों ना कि खुमा खो अच्छी जोर पैदा बोली माना में चोर तो है इंजूस बमर्दुम कोमाक में का गंदम में दाद रोगान में दाद अली हमें काफिरा हमें तुम उससे साथ दारा ने अगर दरू आली कोई ना उम्मीददार है ना ये सिर्फ एक कारसिनामी कुना खुरूज क़यामत की मुसलमाना रब्बी में ना कि दर मुकाबिल अमाल शान सवाब दादा में शान इनाम एक फिक्र रामी कुना लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरा सराब गर्दानी दा हिच फ़ायदा बरी इना रसांदन में तवानत वल्लज़ीना कफ़रू आंकसानी काफिरस्तान अमालुहुम अमालुना यानी अमाल नीक उन्हा वो अमाल की नीक करदान माने खैरात दादास बमर्दुम कोमक करदास ता बमर्दुम नसरत करदास कसराबिन बमंजिल सराबस बिक़ीअतिन बरबाला ज़मीनी हमवार मिसल सरक की पुख्ताबारी यहसबुहु गुमान में कुनत उरा अज़्ज़मआनु तुशना माअन आब की खो आबस मोहतरम मेरा सनी सैकला मेरा सनी मिर्म लेकिन वक्त की म्याद नो एक चीज़ रना हत्ता इज़ा जाहू हत्ता की म्याद बपीशा मिन सराब लम यजिदु शैआ नम याबदूरा शैअन शै की बदिस भी आयत ववजदल्लाह इंदहु ववजदल्लाह में याबद अल्लाह रा इंदहु बनज़्यू फवफ़ाहु हिसाबहु फस्पूरा में ताल्ला रब्बुल इज़्ज़त हिसाबी ओरा वो हिसाबी कुफ्र इल्हादी ओरा वल्लाहु सरीउल हिसाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिरसती ज़ुद अज़ुना हिसाब में गिरादा कनिस्पिले यौमिन बमंज़िले निम्रोज़ हम बिस्यारस औ कज़ुलुमातिन या अमाल उन्हा कज़ुलुमातिन बमंज़िले तारिकीस फी बहरिन दर दरिया लुज्जियन बहरुल्लज़ी यमूज लुज्जी चमाना बहरुल्लज़ी यमूज के मौज में ज़नत यग़शाहु फुत में कुनदूरा में पोशानदूरा मौजुन यक मौज आप मिन फ़ौक़िही बर मौजी दिगर मिन फ़ौक़िही बर बाला इसरी वो मौजी दिगर इरखुमा शुमा मुशाहदा दारिम दर दरियाए दर बहर की बुराई आदम में बिना कि एक किस्म आप बाला में शमी इंसान फिक्र में करा कि हमें कराची रा मुकम्मल गार्क में करा माँ हमें कराची रा दे दें दिगा जाए शना दे दें ने और कुदरत खुदा रबी बिनी इंसान की दर लब दरिया बहर इस्ताद शवद एक शार कराची तो पायानस या अब बामी कदर अज़ु बुलंदस लेकिन मौज में आया मौज ताकि मौज बइसर मेरे से मौज दिगर पुश्ती शुरू में शा आ बुलंद में शा इंसान में है कि हम एक मौज अगर ज़मीन ची इस तरफ शो कुल कराची रा गार्क में कुना लेकिन परवरदिगार आलम गार्क ना में कुना नहीं तो इस्तादस यग़शाहु मौजुन पुत में कुना द ओरा मौजुन यक मौज अज़ आप मिन फ़ौक़िही अज़ बालायो मौजुन यक मौज दिगार में यानी यक मौज की खलास में शब इंतहा में रस दिगेश बाला में शब मिन फ़ौक़िही सहाब बर बाला सरी हमिन मौजाए आप सहाबुन
ابرم باشه. ببین چقدر یکی خوب موجای خودش بحر یک تاریکی را افاده می کند. باز خصوصا که در همین شب سحابم باشه، تاریکم باشه. یعنی این کفارا که ایمان نداره، به ایمان هستند، نو اینا را تاریکی های مختلف در روز قیامت می پوشاند. الله می فرماید ظلمات، تاریکی هاست، تاریکی شب است. اگر باران باشه تاریکی باران است، تاریکی دریاست، تاریکی موج آب است. ظلمات بعضها، بعضی همین تاریکی ها فوق بعض، که فوق است بر بالای بعض، یعنی یک تاریکی از تاریکی دیگر سخت‌تر است. از اخرج یده، در همین تو تاریکی ها که انسان بند بماند، اذا اخرج یده، وقتی که دست خود را بیرون بکشد، لم یکد یراها، نیست قریب که ببیند این دست خود را. انسان کی عمر زیاد باشه بس دیگه مختلف حالات بسر انسان میاد. جناب ما را در همینجا که به پیش امریکایا بودیم، رو کدام وقت یک جا داخل میکرد، مشاهده است. او دروازه را پشت ما قلب میکرد، زیرخانه بود، یا کمی 2 کیلویی 3 کیلویی همی زرد دبا نیست، دبا که مردم روغن بازار میپروشن، این مشکا همی را میآورد پیش ما میمان. نو باز وقتی که ما کوشش میکردیم که عالی وضو بکنیم، حالاتم برای ما صحیح معلوم نمیشد. همی کلی وطاقا همی تو دستاک میزدیم. باز آخر انتها یک دفعه دستی ما در سر او برابر میشد. شما یقین بکنین که ما هرچی همی دست خدا پیش روی خودی تو میکردیم که ببینیم انگشتان ما هست یا نیست، احساس کرده نمیتونست. این تو تاریکی بود. 17 روز ما را در اونجا بند کرد. نمیدونید چی میکرد ما را. اذا اخرج یده، وقتی که بکشند یده دست خود را، لم یکد، نیست قریب یراها که ببیند همین دست خود را. و من لم یجعل الله، و من آن کسی که لم یجعل الله، نگرداند الله تعالی، له از برای نور، فما له من نور، نو نمی باشد در روز قیامت از برای نور. نور را در اینجا باید ما و شما مهیا بکنیم. چنانکه که در آیات رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة یخافون یوما تتقلب فیه القلوب والابصار. این همین سبب نور است. این نور از جانب الله است. این نور در هیچ تاریکی خاموش نمی شود، بر انسان راهنمایی می کند. بخلافی که ایمان نباشد او بعد از آن انسان ها خدمت کرد. شما ببینید امریکا اگر یک طرف ظلم میکنه و یک طرف باز به مردم نانم میته، کمکا روان میکنه، خو این کمکای او برای روز قیامت هیچ مفید نیست. چرا که این اگر که بظاهر نور است، ولیکن ایرا الله نور نگردانیده، لہذا که ایرا الله نور جور نکنه، پس روز قیامت برای ایلا نور نمی باشد. در همین تاریکی گوناگون متراکم، در همین تاریکی متراکم اینا باقی میماند. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.